امروز قراره یک معجزه رخ بده. حالا چه معجزه‌ای؟ یادتونه جلسه پیش اومدیم یه لیست درختی رو با هم دیگه حفظش کردیم؟ این جلسه میخوایم هر چیزی رو که فکر کنی باهاش به خاطر اون بسپاریم. میخوایم همه چی رو باهاش حفظ کنیم. حالا چطوری؟ با من همراه باش. سلام، من علی شیخی هستم. به کانال من خوش اومدی. اگه دنبال پیشرفت شخصی و موفقیت‌های روزافزون هستی، منو دنبال کن. و یه نکته کوچیک، مرسی که لایک میکنی و با کامنتات ما رو از مطالب جدید آگاه میکنی. و یه چیز مهمتر، مرسی که دکمه سابسکرایب رو میزنی. چرا؟ چون میخوای اولین نفری باشی که از ویدیوهای خفن ما با خبر میشی. بزن بریم. تو جلسه پیش اومدیم یه لیست خفن رو با هم دیگه حفظ کردیم. تو 15 دقیقه نشون دادیم ذهنمون چقدر میتونه خفن باشه. حالا امروز میخوایم یه کار عجیب و خفن انجام بدیم. میخوایم هر چیزی رو که فکر کنیم به دیوار ذهنمون بچسبونیم. حالا برای اینکه یه چیز رو به دیوار بچسبونیم به چه نیاز داریم؟ به چسب. چرا؟ چون اگه بخوایم یک برگه، یک عکس رو به جایی بچسبونیم، خب ولش کنیم میفته. پس نیاز به چسب داریم که به راحتی به دیوار بچسبونیمش. حالا دیوار چیه بچه ها؟ دیوار یا همون نگهدارنده ما. نگهدارندمون همون 20 تا چیزی که با هم حفظ کردیم که از درخت شروع میشه تا به سیگار. امروز میخوایم چیزایی که دوست داریم رو به خاطر بسپاریم. مثل لباس میمونه، لباس آویزون چوب لباسی میکنیم که بمونه. حالا ما این چوب لباسیه رو داریم، میخوایم لباس ها رو بهش آویزون کنیم. به چی نیاز داریم به نظرتون؟ در شروع کار میخوام یه تکنیک خفن بهتون یاد بدم که هر نوشته و هر مطلبی رو تبدیل به عکس کنید. یعنی چی؟ یعنی که ذهن ما به صورت تصویری فکر میکنه، تصویری میاندیشه. حالا برای این کار چه کار میکنیم؟ میخوایم اینجا کلمات رو تبدیل به عکس کنیم. میخواید از کلمات انگلیسی شروع کنیم؟ بزن بریم. این کلمه که اینجا دارید میبینید abandon یعنی چی؟ یعنی رها کردن، ترک کردن. حالا من این کلمه رو چطوری تبدیل به عکس کنم؟ بریم سراغ قانون اول. قانون اول میگه چی؟ میگه بخشش کن برام. ما میایم abandon رو به دلخواهمون به 3 بخش، 2 بخش، 4 بخش یا هر بخشی که بتونیم تقسیم میکنیم. قانون دوم اینه که به املا توجه نکن. حالا تو کلمات فارسی بیشتر به دردمون میخوره. مثلا بگیم نه این دالزال اون ذره‌ایه، یا مثلا اون ق یه نقطه است این ق 2 نقطه است. نمیشه. چرا میشه؟ اصلا قرار نیست به املاش توجه کنیم. اوکی. قانون 3 به آوا توجه کن. حالا یعنی چی؟ یعنی این که من میام بخش میکنم جوری که خودم دوست دارم ادامهش رو میرم. abandon میاد به 3 بخش تقسیم میشه. بخش اول abandon A B N. اوکی. این 3 تا کلمه رو میذاریم کنار. اینو بهش میگیم آب. میایم آب تلفظش میکنیم برای خودمون. شاید بهش نخوره ولی ما بهش میگیم آب. A و N ما میایم مثل و ترجمهش میکنیم. A. میدونین منظورم چیه؟ میخوام یه ذره اون بوت ذهنیتون رو بشکنم، برای همینه که زیاد تشابه بهش نمیدم. abandon. اون کلمات آخرم اینجا براتون مینویسم، تک تکش داره نوشته میشه. abandon میایم به 3 بخش تقسیمش میکنیم. گفتیم بخش اول میکنیم چی؟ آب و دون. دی آخر با اینه. میگیم abandon 3 بخش تقسیم شد، آب و دون. حالا اینو میام چطوری زندش میکنیم؟ میخوایم یادمون بمونه دیگه. میگیم چی؟ میگیم اگه به پرنده آب و دون بدیم بعدش چه کار میکنیم؟ خب معلومه،
بعدش رهاش میکنیم، ترکش میکنیم. میدونید منظورم چیه؟ من اینجا نیومدم که به شما ماهی بدم، دارم به شما ماهیگیری یاد میدم. میخوام خودتون خلاقیتشو شکوفا کنید درون خودتون. نمیخوام از قبل بهتون یه سری کلمات بدم که بگم نه فقط اینجوری که من میگم حفظ کن. اصلا اینطوری نیست. حتی روی این ابندن خودت کار کن، یه چیز جدید به دست بیار. روی بقیه کلمات انگلیسی کار کن، چیزای جدید به دست بیار. رمز بذار روشون، کلمه رو بخش بخش بکن، هر بخش رو بهش آوا و تصویر بده. یعنی تو یک کلمه رو اومدی تصویر بندی کردی، آب و دونه، اومدی اون وقت زندش کردی. یه پرنده آوردی گفتی من بهش آب و دون میدم بعد آزادش میکنم. پس معنی شد ترک کردن. حالا این یه تکنیک خیلی ساده بود. قرار از این تکنیک ساده کلی استفاده کنیم. بریم سراغ لیستمون. بزن بریم. خب بچه‌ها من براتون یه 20 کلمه خواستم به این لیست اضافه کنم. اصلا مهم نیست این کلمات چیه. ما میخوایم قدرت ذهنمون آزاد کنیم. شما هم میتونید کلی کلمه جای اینا اضافه کنید. یعنی این کلمات رو در آینده بر میدارید، کلمه‌ای که دوست داری اضافه میکنی. الان تو اومدی اسکلت‌های بدن رو حفظ کنی، برای مثال اسکلت‌های دست رو حفظ کنی. هر اسکلت یک اسم داره دیگه. تو این اسما رو بیار جای این لیستی که من میخوام الان بهت بدم نامگذاری کن. میخوای قرآن حفظ کنی، میخوای کلمات عربی حفظ کنی، بیارش جا همینا. میخوای لیست کارهای روزانه رو حفظ کنی، بیارش جا همینا. این لیست اولمون که با هم یاد گرفتیم ثابته، لیست دوممون رو بهش اضافه میکنیم. حالا چطوری؟ بیا بریم. اولین کلممون چی بود؟ درخت. اومدیم به این کلمه گفتیم حالا میخوایم چی بهش اضافه کنیم؟ میایم فیل رو بهش اضافه میکنیم. در ظاهر میگیم خب چه کار کنیم؟ میایم جا بخشیش میکنیم دیگه. یه فیل رو میذاریم بالای درخت. نه، قرار نیست این کار کنیم. قانون اول، خودمون رو وارد تصویر میکنیم. یعنی اینکه منم تو تصویر زنده هستم. بعد میگیم خب باشه من تو تصویر هستم، دارم نگاه میکنم یه فیل بالای درخت. به درد نمیخوره، یادم میره. چرا یادم میره؟ چون که معمولیه. فکرهای معمولی یاد من نمیمونه. همیشه چیزی یاد من میمونه که یک احساس داشته باشه، یک تخیل قوی داشته باشه. شما فیلم‌های تخیلی خیلی خوب یادت میمونه. چرا؟ چون که اومده یک چیز شگفتی رو برات آورده، یه چیزی که از قبل وجود نداشته، هیجان بهت منتقل کرده. ما هم همین کارو میکنیم. چطوری؟ تو داری قدم میزنی، میبینی یه فیل گنده عصبانی روی درخته، شاخه درخت میشکنه، فیل میفته جلوت، تو رو میبینه و فکر میکنه تو یه غذایی، با صدای وحشتناک میذاره دنبالت. خب این تصویر جانبخشی بیشتری داشت یا اون تصویر قبلیه؟ آفرین، این تصویره. حالا ازت میخوام خودت تصویر بسازی، تصویرهای مختلف بساز، به فیل رنگ بده. تصویرات باید رنگ داشته باشه. فیله چه رنگیه؟ خب اکثر فیلای رنگ خاکستری رنگی دارن. تو فیلو صورتی در نظر بگیر، قرمز در نظر بگیر، سفید در نظر بگیر. میخوایم خلاقیت به کار ببریم. ببینید تخیل و احساس نباشه توش به درد نمیخوره، یادت میره سریع. اوکی، گفتم بهتون میخوایم اسکلت جایگذاری کنیم دیگه. میایم جمجمه. حالا جمجمه و درخت چطوری به هم ربط داره؟ میای چه کار میکنی؟ میای یه عالمه درخت رو روی جمجمه میچینی، انگار به جای مو روش درخت در اومده. حالا درختایی که شاید دهن دارن، دست و پا دارن، خود جمجمه شاید به جای اینکه ترسناک باشه میایم خنده دارش میکنیم. اصلا مهم نیست باهاش چه کار میکنیم. ما میخوایم بهش جون بدیم، هیجان انگیزش کنیم، بهش رنگ بدیم، میخوایم یادمون بمونه. پس اولین کلمه اینو بهش اضافه میکنیم. اوکی، ببینید این لیست رو ممکنه تا 10-14 که پیش بریم هی فکر کنی قبلی ها رو یادت رفته.
ولی به خودت باور داشته باش، نترس، ادامه بده، نگران نباش، یادت میاد. اینا به حافظت سپرده میشه و خودت میگی من یادم بود، اینقدر حافظه من قوی بود و من نمیدونستم. اونجا هست یه ذره ناراحت میشی. حالا چرا ناراحت میشی؟ چون از بچگی بهت یاد ندادن اینطوری فکر کنی. اوکیه؟ بریم کلمه دوم. کلمه دوم بهت گفتم سس کچاپ. کلید برقو به سس کچاپ ربط بده. حالا چطوری ربطش میدی؟ یه ذره فکر کن. یک کلید گنده‌ای که دست و پا داره، خیلی گشنشه، دندون داره، یه ساندویچ خوشمزه رو داره گاز میزنه که دهنش سس کچاپ ریخته. یا یه عالمه از اینا هستن تبدیل به کلیدهای کوچولو شدن و دور تو جمع شدن، انگار دارن به تو حمله میکنن. تو داری از دست یه لشکر از اینا فرار میکنی، نه حتی یه دونه. تخیل محدودیت نداره. یا یه عالم گنده، همشون بزرگ شدن. میدونی باید خودت اینا رو تصویر سازی کنی توی ذهنت. میخوایم جا بذاریم کلیدا چه رنگی هن؟ آبی هن؟ سفیدن؟ یا حتی کلیدا نور دارن، خودشون مثل لامپ میمونن. بزن بریم به سومین کلمه. برات اینجا چسب نوشتم. اینجا میخوایم چسب رو به سه‌پایه ربط بدیم. چطوری ربط میدیم؟ خب یه سه‌پایه‌ایه که اومدیم دست بزنیم بهش، چسبیده دستمون، اومدیم بکنیم، پوست دستمون کن، حتی خونم اومد از دستمون. تو احساسهای قبلی هیجان بود، اینجا اومدیم درد رو بهش اضافه کردیم. چه اشکالی داره؟ میخوایم یادمون بمونه، میخوایم تخیلمون پیشرفت کنه. یاد گرفتی؟ میخوام ببینم الان چه تصویری توی ذهنت در نظر گرفتی. حتی توی کامنت ها برام بنویس بقیه هم باش آشنا بشن چیه تو ذهنت. شاید تصویرت انقدر جالب و قشنگ بود بقیه هم گفتن پس اینطوری میشه، منم میخوام از این استفاده کنم. پشو الگو نظر بده. بریم سراغ چهارمین کلمه، ماشین و آب. اینو چطوری به هم ربط میدی؟ میتونه یه ماشینی باشه که چرخاش آبه. خب آب مگه میشه؟ خب میریزه. نمیشه یه حالت داشته باشه. چرا میشه؟ برای تخیل محدودیت نیست. یا یه ماشین آبیه، خب تو سوارش شدی، داری میری، ترمز میکنی، یهو از آب رد میشی، از ماشینی که خودش آب رد میشی، میافتی بیرون. یا ماشینای دورت آبن، میای از خیابون رد بشی، فکر کنی یهو میخواد بهت بخوره، ولی میبینی فقط خیس شد لباسات و ازت رد شد رفت ماشینه. یا توی دنیای ماشینی هستی، ماشینا زیر آبن، تو دنیای زیر آب داری زندگی میکنی. میخوام اینا رو خیلی هیجانش بکنی. یا ماشینای عصبانی، یا ماشینای خیلی بزرگ، یا ماشینایی که تو استخر افتادن، خودت هم اون زیری داری ماشین تعمیر میکنی. ببین چه تصویرایی که اصلا هیچ کس نمیتونه بهش فکر کنه. میخوایم غیر عادی بشه تا یادمون بمونه. اوکی. کلمه بعدی، دستکش و آدامس. اینو چطوری در نظر میگیری؟ میتونی خودتو در نظر بگیری که دستکش خیلی بزرگ کردی دستت، بعد روی هر کدوم از انگشتات دهن داره. فقط هم آدامس دوست داره. آدامس هایی که شبیه کرنگ گردن دارن فرار میکنن و این دستکشه داره تو رو پرت میکنه سمتشون، میخواد اونا رو بخوره. یا هر چیزی که دوست داری، ولی یادت باشه بهش رنگ بده، بهش هیجان بده، غیر طبیعیش کن، تخیلیش بکن. بریم. یا مثلا یه دایناسوری که دستکش کرده دستاش، میخواد خیلی بهداشتی آدامس بخوره. خنده داره نه؟ بریم کلمه بعد، تفنگ و بالش. اینجا اونایی که فیلم سینمایی دیدن فکرشون میره سمت کارهای جنایی. حالا من نمیگم چطوری، خودت میدونی، ولی میخوایم هیجان انگیزترش بکنیم. چه کار میکنی؟ یه بالش خیلی بزرگ که با اسلحه کارهای ناجور میکنی دیگه.
خودت میدونی چطوری. اینا رو میخوام خودت از تخیلت استفاده کنی. حالا کلمه اول چی بود؟ درخت. گفتیم چی رو بهش ربط بدیم؟ همون فیل عصبانیه. فیل حالا رنگش رنگی بود؟ قرمز بود. دیدی اینا رو چه راحت یادت موند؟ کلید برق. کلید برقه چی بود؟ داشت ساندویچ میخورد، سس کچاپ هم ریخته بود رو دهنش. عصبانی هم بود، زیاد بودن، کوچولو بودن، گذاشته بودن دنبال تو. رفته بودی جزیره کلید برقای عصبانی که سس کچاپ دوست دارن با ساندویچشون بخورن. کلمه سوم چی بود؟ صندلی بود دیگه، چسب خورده بود بهش. اومدی دستو بذاری روش، موقع کندن پوست دستت کنده شد، دردت اومد. یادته؟ چهارمی چی بود؟ ماشین بود. چه کلمه‌ای بهش ربط دادیم؟ آفرین، آبو بهش ربط دادیم. اومدیم تخیلش کردیم دیگه. تو داشتی توی استخری که یه ماشین افتاده بود توش، تو اون پایین داشتی تعمیرش میکردی، یا ماشینایی که کلا از آب ساخته شده بودن. کلمه 6 چی بود؟ گفتیم جنایش کردیم. اسلحه بود و بالش، یه کارایی باش انجام میدادیم. دیدی چقدر قشنگ یادت موند؟ چرا؟ چون که غیر عادی بود، از تخیل استفاده کرده بودیم. کلمه بعدی تاسه. تاس و فرش. خودتو در نظر بگیر داری بازی میکنی، یه تاس بزرگ و عجیب غریب داری، میندازی رو فرش. فرش جون داره، هر کدوم از ریشه های فرش جون داره، نمیذاره تاست درست بیفته. هی این ور پاسش میده، تو میای دست بگیریش، یا از این ور به اون ور پرت میشه، اذیتت میکنه. یا فرشه چه کارش بکنیم؟ تخیلیش بکنیم. یه ذره ریشه هاش خیلی بلنده، فرشه گم میشی توش، میفتی توش. هی خودتو داری میکشی بالا که دستت به اون تاسه برسه، خودتو نجات بدی. یا هر چیزیه، یا اون تاسه دست و پا داره، میخواد تو رو از بین فرشا نجات بده. فرشا میخوان بخورنت، میخوان نابودت کنن. میدونی چقدر هیجان داریم بهش وارد میکنیم؟ بریم بعدی. گفتیم به 8 رسیدیم که اسکیت بورد بود. اسکیت بورد رو به پنجره ربط میدیم. توی روز بهاری داری اسکیت بازی میکنی، یهو یه دریچه فضایی باز میشه، تو میفتی روی پنجره‌ای که پنجره خونتونه و شیشه ها میشکنه. چه اتفاقی میفته؟ شیشه های شکسته میره تو دستت، صورتت، حالت بد میشه، کل دستات با خون میشه، یکی خون و شیشه. میای اسکیتت رو برداری، میبینی اسکیتت هم خونی شد. یا حالا شیشه است دیگه، شیشه رو نمیشه زیاد قشنگ و به نوبه کیوتش کنیم. چرا؟ میشه، تخیل تو میتونه، شاید تخیل من نتونست. تو میتونی اینا رو یه جوری تصویر سازی کنی، جان بخشی کنی، خود درونش باشی، تخیلی عجیب غریبش کنی تا یادت بمونه. بریم کلمه بعد. گربه. کلمه نهم گربه بود. میایم به ماشین جیپ ربطش میدیم. اینجا بستگی داره تو خودت چی دوست داشته باشی. اگه گربه ها رو دوست داشته باشی که با یه عالم گربه که توی ماشینتن داری میری سفر، یا اگه از گربه خوشت نیاد، یه جاده پر گربه که تو با ماشین جیپ داری از روشون همش رد میشی، صداهایی میشنوی، حتی بوها رو میشنوی، طعم‌ها رو حس میکنی توی تخیلت. طعمش شیرینه یا طعمش ترشه. دیدی لباشک چطوری وقتی بهش فکر میکنی بزاق دهنت ترشح میشه؟ اینجام همینه. حالا با ماشین جیپ داری میری کباب گربه بزنی، چه مزه‌ای میده. یا هر چیز دیگه، یا بویی که تو اون محیط هست. نزدیک دریایی بوش چطوریه؟ بوی شن رو داری حس میکنی، بوی دریا رو داری حس میکنی، هوای شرجی رو داری حس میکنی. همه اینا رو باید بیاری تو تخیلت ها، بدون اینه یادت میره. پس گربه شد ماشین جیپ. کلمه بعدی توپ بولینگ. میخوایم به پاهامون ربطش بدیم. بچه به پاهامون ها، نه کفشامون، به خود پاهامون میخوایم ربطش بدیم. چطوریه؟ یهو میبینی که
تو خودت بین پینایی توی دنیای دیگه و میخوان توپ بولینگ رو پرت کنن. توپ بولینگ پرت میشه میخوره به پاهات، یا پاهات چطوری بگم دیگه بچه، روحیاتون رو ببرید بالا، یا پاتو از دست میدی یا پات میشکنه، یا پاهات چسبیدن به هم باید از روشون بپری، چطوری سختته، یا نمیتونی تکون بخوری وقتی توپ بهت میخوره میفتی زمین، یا توپ‌ها آتیشی ان دارن میان سمتت، تو باید با همون پاهای بسته ازشون فرار بکنی. دیگه این تخیل توئه که چی میسازی، ولی چیزی بساز که طعم، بو، مزه، هیجان، خلاقیت، ترس، وحشت، هیجان و کاملا غیر طبیعی باشه تا یادت بمونه. حالا به من بگو گربه چی بود؟ آفرین. روحیه خشن بودی الان یا روحیه نرم و لطیف؟ نرم و لطیفه که گربه ها رو دوست داره ولی خشنه زیر میکنه گربه ها رو. اوکی. یا تاس چی بود؟ تاسه چه کار میکرد؟ دست رو داشت تو رو داشت نجات میداد از بین چیا؟ از بین فرش ها. یا توپ بولینگ چی بود؟ پاهامون بود. اوکیه. تا الان 10 تا رو راحت به لیست اضافه کردی، یادت هم نمیره. دیدی چقدر راحت کارمون؟ حالا به جای این 10 تایی که تا الان حفظ کردیم تو خودت یه لیست دیگه بهش اضافه میکنی. خیلی راحته اینا، اصلا به سخت نگیرید. ذهن خیلی قدرتمنده، ما فقط بلد نیستیم ازش استفاده کنیم. بریم کلمه بعدی. دروازه فوتبال و کراوات مردونه. اینو چطوری؟ اونایی که فوتبالیان شاید خیلی راحت تر بتونن انجامش بدن. یه دروازه فوتبالیه که به جای دروازه‌بان یه کراواتی بهش آویزونه و اون داره از دروازه دفاع میکنه. یا یک دروازه‌ایه که به جای دست و پاهاش کراوات داره. حالا یا میتونی اون کراوات ها رو یه سرسره در نظر بگیری. یه کراوات شده برات پله پله تا بری اون بالاه، دوباره یک کراوات هم شده سرسره برات. حالا از اونجا سر میخوری، وارد دروازه میشی یا از دروازه میافتی بیرون، اون دیگه تخیل توه. یا وقتی از اون میای پایین فکر می‌کنی چی به کمیه، ولی یهو پیچ میخوره تو اوج هیجان و جیغ میکشی. یا شاید به جای ترن هوایی که میری بازی میکنی تو شهر بازی، یهو همگی سوار کراوات شید که همگی دارید سر میخورید، قراره به ضرب برید توی دروازه. چی میدونه؟ کی میدونه؟ شمایی کی میسازیدش؟ بریم کلمه بعدی. تخم مرغ و سس خردل. یا عالمه سس خردل با تخم مرغایی که شکستن و همشون خامن و اینو میریزن توی لیوان که شما بخورید. چه حس بدی پیدا میکنید. حالا این یه چیز عادی بود دیگه، بهش تخیل اضافه نکردیم. یا تخم مرغایی که توی زنده‌اند دارن دست و پا میزنن از اون لیوانه بیان بالا که توی سس خردل غرق نشن، همون شما میخواید بخوریدش. یا شما بین اون تخم مرغ افتادید تو سس خردل، همگی دارید از روی هم رد میشید که فقط از اونجا نجات پیدا کنید. چرا؟ چون غول گنده میخواد شما رو بخوره. ببینم خلاقیتت چطوره، چیا فکر میکنی. بریم کلمه بعدی. ساحره و کتاب. بله، ساحره شما رو گرفته، یه جا دستاتون رو بسته، میخواد یه معجون خیلی خطرناک به شما بده. حالا داره چه کار میکنه؟ از روی کتاب جادویی که ازش نور داره میاد بیرون، داره وردا رو میخونه. اون محتویاتی که باید تو دیک براتون بپزه رو داره درست میکنه. گرفتی چی شد؟ یا ترسناکش میکنی توی محیط سرد و تاریکی که ساحره داره تو اون کتاب خفن ترین فرمولا رو برات استفاده میکنه. یا هر چیز دیگه میخوایم یادت بمونه، از عالم عادی میخوایم جداش کنیم. اوکی. کلمه بعدی حلقه و صندلی. اینو چی بهش فکر میکنید؟ چطوری میای یه حلقه رو به صندلی ربط میدید؟ میتونی یه صندلی در نظر بگیری که پایه‌هاش حلقه است.
تو میخوای یه حلقه بدی به یه نفر، یا حلقه میفته بین یه عالمه حلقه دیگه که اون صندلی هاست، پایه های اون صندلیه، یا هر چیزی خودت دوست داری. اینا صرفا چیزهایی که تو تخیل من داره میاد و تخیل تو مطمئنم کلی با اینا فرق داره. کلمه بعدی بچه ها چک بود. حالا میایم بهش فنجون قهوه رو اضافه میکنیم. عادی ترینش اینه، تو یه چک خوب گرفتی، اومدی خونه تو فروختی، ماشین تو فروختی، یه چک بهت میدن، تو خوشحالی، یهو میخوری به یه داریم راه میری، یهو میخوری به یه فنجون خیلی بزرگ، یهو کل اون قهوه میریزه رو اون چکی که دستته، هم چکر خراب میکنه، هم از دست سر میخوره و میره و دیگه قابل استفاده نیست. چقدر اونجا ناراحتی. یا هر چیزی که خودت فکر میکنی. اینا چیزایی که در لحظه داره تو ذهن من میاد. حالا تو ذهن تو ممکنه چیزهای دیگه بیاد، کی میدونه. بعدی بچه ها شکلات بود. حالا میایم بهش تمساح ها ربط میدیم. حالا اون تمساح شکلات دوست داره، یا دندوناش شکلاتیه، یا یه عالمه شکلات بستن به تمساحه، تو داری اونو شکلات میبینی گذاشتی پشت سر اینکه یه تمساح ها بخوری. تمساح داره از دستت فرار میکنه، تو گرفتیش، داری گازش میزنی، یا میبینی پوست تمساح، خون و اینا میاد قاطی شکلات میشه، حالت بد میشه. حالا که فکر می‌کنم من خیلی دارم خشونت آمیز اینا رو بهتون میگم، شما میتونید چیزای کیوتر به ذهنتون برسه، چیزای بانمک‌تر، ولی دیگه به هر حال تخیلته دیگه، با تخیل من فرق داره. بریم سراغ جعبه پنیر و چوب بیسبال. توی بازی هستی که به جای توپ دارن جعبه پنیر میندازن سمتت و حالا تو با چوب بیسبال اونا رو پرت میکنی، یا توی جزیره هستی، توی جایی هستی که مردم اونجا جعبه پنیرن و تو تنها چیزی که داری از خودت دفاع کنی یه چوب بیسباله. یه چوب بیسبالی که آتیشیه یا قدرت خاصی داره، یا اون چوبه به هر چی بخوره اون رو تبدیل به طلا میکنه، تو یه عالمه پنیرهای طلا داری یا هر چیز دیگه. اوکی، که میتونی یه چوب بیسبال در نظر بگیری که دستاش جعبه های پنیره. دوباره خشن من دارم بهتون خشن درس میدم دیگه، چیکار کنم؟ شما چیز بهتر تو ذهنتون در نظر بگیرید، چون من هر دیفالتی میاد ذره خشونت توش داره. صندوق رأی و نوشابه، اینو چطوری در نظر میگیری؟ اینطوری در نظر میگیری یه صندوق رأی، یادتونه قدیما تو فیلم های دوزریا یا وقتی یه چیزی رو مینوشتن رولش میکردن مینداختن تو قوطی و درشو میبستن. شما میتونید از همچین چیزی استفاده بکنید که حالا دارید رأی میدید، هر کی یه عالمه قوطی نوشابه دستشه داره میره رأی بده. حالا تو صندوق رأی چی میندازن؟ قوطی نوشابه میندازن یا هر چیزی دیگه، دوباره خودتون فکر میکنید. اینا رو من نمیتونم دیگه بهتون ایده بدم، اینا چیزایی که خودتون میتونید با تخیلاتون بسازیده. ولی حالا اگه تخیل زیاد قوی نداری میتونی از حرفای من استفاده کنی که خودت کم کم راه بیفتی، چون اولین قدم پیشرفت تقلیده. وقتی دیگه یاد بگیری خلاقیت خودت هی شکوفاتر به یه جای میشه دیگه، میبینی به راحتی هر چیزی رو به هر چیزی رفتش میدی و همه چیزی هم یادت میمونه. چرا؟ چون خلاقیت داری، تخیل، هیجانات و احساس و بو و مزه و همه اینا رو قاطی کردی، یه چیز خفن شده که یادت نمیره. بریم بعدی، کلوب گلف و توپ بسکتبال. میتونی یه بازی کاملا مسخره از توش بسازی که به جای توپای گلف که خیلی کوچیکن داری به توپ بسکتبال بازی میکنی یا هر چیز دیگه که میتونی اصلا اینطوری در نظر بگیری که یه توپ بیسبال بزرگ که دور تا دور جنس این توپ زمین گلفه. میگم که اصلا
چیزای نامربوط به هم باید رفت بدی. اینجا یه ذره اذیت میشی، نمیدونی باید چه کار کنی. شاید نیاز باشه 2-3 دقیقه چند دقیقه روی کلمه فکر کنی، ولی وقتی ربطشون به هم بدی با این چسبه بچسبونش دیوار دیگه کنده نمیشه، همونجا میمونه و همیشه هم یادت میمونه. اوکی. و در آخر سیگار و پیانو. میتونی یه پیانویی در نظر بگیری که هر کدوم از اون دکمه‌هایی که روی پیانوست اونها سیگارهای روشنه و شما باید آهنگ باهاش بزنید و تو هر نوت آهنگ دستاتون میره رو سیگارهای داغ و دستاتون میسوزه. یه دود بد توی صورتتون، یک حال بد که داره این اتفاق میفته. خب آیا اگه من میگفتم خب یه پیانو یه پاکت سیگار روش یادت میمون؟ نه، مثلا یادت نمیمون چی به چیه. ولی اینجا چون درد آوردیم، بوی بد آوردیم، یه وایب منفی توش آوردیم، خب بهتر یادت میمونه. دوست عزیزم، این لیست هایی که بهتون میدم که الان اومدیم بهش اضافه کردیم، تو خودت میتونی هر چیزی رو جای اینها بذاری و نیازه که در شروع این لیست رو برای خودت حفظ کنی تا یاد بگیری این مسیر رو، تا ماهیگیری رو یاد بگیری. بجان که نفر بهت ماهی بده بری توی کلاسی شرکت کنی، بهت یه فرمول بدن بگن اینطوری حفظش کن، نگران نباش، من بهت یاد میدم که خودت برای فرمولا جمله بسازی. بهت یه فرمولایی یاد میدم که هیچ کس بلد نیست. میتونی فرمولا رو به خاطر بسپاری، آدرس ها رو به خاطر بسپاری، پلاک ماشینا رو حفظ کنی، صورت آدما با اسماشون رو همه رو یادت بمونه به راحتی. سبکی که ما داریم تدریس میکنیم قرار همه چی توش راحت باشه. خیلی این وسط میگن خب من قبول ندارم، این منطقی نیست، این علمی نیست یا هر چیز دیگه. ما هر چیزی که داریم اینجا تدریس میکنیم علمیه و دلیلی نداره که ما بیایم بگیم خب این شخص، این دانشمند اومده این رو تایید کرده و شاید مورد پذیرش شما نباشه. مثل جاذبه، زمانی که کشف شد گفتن آقا جاذبه وجود داره، میگه من که نمیبینم. حتی الان میگم آقا جاذبه وجود داره، میگه من نمیبینم، تو جاذبه رو فیزیکی به من نشون بده، به من نشون بده همه چی انگار یه انرژی داره میکششون پایین، شاید طبیعی هر چیزی رو من پرت کنم بیفته زمین. میدونید منظورم چیه؟ چه باورش کنیم چه باورشون نکنیم اینها وجود داره، به نظر ما ربطی نداره، اون داره کار خودشو میکنه. حالا تو هم اگه میخوای پیشرفت کنه ذهنت، بتونی هر چیزی به خاطر بسپاری، خب معلومه نتیجهشو داری میبینی، پیشرفت رو انجام میدی، به این آموزش ها پایبندی. کسی که پایبند نباشه نه پیشرفت میکنه نه هیچی. تو تا الان طبق شیوه هایی که بدون اینکه یاد بگیری یاد گرفتی، بدون هیچ منطق و اینایی داری ادامه زندگی تو میری. حالا میتونی از این چیزا استفاده کنی و زندگی بهتری داشته باشی. یه اون روش رفتی، حالا یه مدت با این روش برو، نتیجهشو میبینی و شگفت زده میشی. تو آموزش قبلیمون که جلسه 3 بود، بچه‌ها شگفت زده شدن. ما کلی پیام و ایمیل داشتیم که گفتن چقدر قشنگ بود، من خیلی باش حال کردم. خب اینا یعنی چی؟ اینا یعنی داره جواب میده. حالا تو میتونی ازش استفاده کنی، تو محیط کاریت هر چیزی به خاطر بسپاری، یه وایب بهتری بدی، رئیست بیشتر روت حساب بکنه، یا میتونی کنکور بهتری بدی، رتبه بهتری بیاری. دیگه اون با خودته که داری ازش چه استفاده ای میکنی. رفیق عزیزم، ممنونم که تا پایان این قسمت با هم همراه بودی. در پناه حق.